آدم ها پرورده افکارشونن. من یک زمانی وقتی کوچیک بودم میمدم اینجا دم بازار میایستادم و صدای این مسگرهای اینجا که تعدادشون هم زیاد بود گوش میکردم و برام خیلی آهنگ زیبایی بود، چون همشون با هم کار میکردن و یک کار آهنگینی بود و به این میدون هم خیلی علاقه دارم، به هنر علاقه دارم که باعث شدی که به این میدون علاقه پیدا کنم. تک تک مغازه ها رو رفتم دیدم، کوچه پس کوچه هاشو گشتم و این کار دائم انجام میدم. سیر نمیشم از این کار، خسته نمیشم. با هنر چیزی نیست که یه فرد خسته بشه از اون، بلکه هرچی بیشتر به سراغش میره بیشتر بینشش بیشتر میشه، اطلاعاتش بیشتر میشه و لذت بیشتری هم میبره. اینی هم که باعث شد من اومدم اینجا، چون دوستی دارم اینجا و به طور ناخودآگاه اومدم اینجا مهمانش باشم و دیگه کم کم اینجا یه جوری اسیر شدم. من 2 سال بیشتر 2 سال بیشتر نیست اینجا هستم، ولی اینا معمولاً مال افراد بعداً مغازه به این باریکی هم نیست، مغازه های کوچیک و بزرگ داره. مغازه داریم اون که مثلا 250 متره مال کارهای دیگه بوده. ولی این مغازه ها بعد از اینکه صاحبان اصلیش فوت میکنن معمولا یه دیوار وسطش میکشن و تقسیم میکنن. یه تعدادی از مغازه های این بازار وقفه، یعنی مالکیت دائم نداره، کسایی که روش هستن اجاره کردن یا خریدن سرقفلیه و اینجا بعداً گرون شد. این طاقی هم که میبینید الان بیرون هست اینجا طاق نبوده، بعد از انقلاب اینجا رو طاق میزنن و به اصطلاح تزیینش میکنن و سنگ فرش هم نبوده، کفش خاک بوده و کارهای دیگه میکردن. شتر می آوردن، اسب می آوردن، بار می آوردن، نجار خونه بوده اینجا، حتی پزشک هم بوده. بعد دیگه کم کم یک دست میشه اینجا. حالا اون مسگرهای قدیمی که بودن اینجا کار میکردن، استادان مسگر، اینا دیگه یا فوت کردن یا رفتن و فرزندانشون اینجا موندن و بیشتر تو کار فروش هستن تا کار تولید. کار تولیدی هم که میکنن خارج از بازاره، یعنی حالا شهرداری اجازه نمیده که اینجا به صورت کارگاه های تولیدی باشه. کارگاه های تولیدی هم برای این کار باید بزرگ باشه و معمولا کناره شهره. پدرم و پدر بزرگم تو کار همین صنایع دستی بودم. یعنی پدر بزرگم تو بازاری تفنگساز مغازه داشت، یه پدر من پیش اون بود، یه من از بچگی دیگه میمدم بازار، علاقه داشتم به این کار، یه راه اونا رو ادامه دادم. 8-9 سالم بود با پدرم میمدم بازار، پیشش کمه چشم میکردم. پدر من هم همینجور، یعنی پدر بزرگ من تو بازار مغازه داشت. حالا اینجور که پدرم تعریف میکرد این ذریح میساخته بودا، چیزایی در رابطه مثلا ریختگری یا این کار رو انجام میداده، سوهانکاری های نووقت. پدر ما هم پیشی پدری بزرگمون بوده و دیگه همینجور دیگه رسیده به ما. پدرم مغازش تو بازاری استیل فروش ها بود، بازاری دوازجرا، بازاری موازی با اینجا میشه این طرف. بله، پدر بزرگم بازاری تفنگسازا بوده، یعنی یه بازار اسم خورد وسطی بازاری دوازجرا، اونجا مغازه پدر بزرگم بوده. پدرم فروشنده بوده، یعنی پدرم کاری تولید اینا نبوده. حالا راه پدر بزرگم ادامه بده همون صنایع دستی، ولی فروشنده بوده، فروشنده صنایع دستی. الان قول چیه 20 سالم هست اون بشه داده به شما. بله اینم عکسشونه. چرا باید جنسیت بدیم؟ یک مرد هم میتونه زیبا باشه، لطیف باشه، ظریف باشه، قشنگ باشه و تو دلبرو باشه.
همونطور که یه زن اینطوری هست، یه خانم محترم اینجوری هست. آره من حالا شاید به خاطر لطافت و ظرافت میشه به یک زن زیبا تشبیه کرد، به یک زن خوب تشبیه کرد. سوالم کردم، گفتن اول باید بری مثلا پیش فلانی، بعد ازش باید یه مدتی نگاه کنی، بعد اجازه بده که مثلا اشکال درشت رو بزنی، آموزش ببینی تا بیا. این کار کسی اگر مثل من سواد این کار نداشته باشه حداقل 2 سال میخواد. اگر کسی ذوق و علاقه داشته باشه و ذاتش هنری باشه ظرف 6 ماه میتونه یاد بگیره. مثل یه نقاشه یا خطاط، کسی که ذاتاً خطاط و نقاشه فوری شروع میکنه به نوشتن. اما کسی که نیست با هرچند کلاس بره یه مدت زمان بیشتری طول میکشه، چون چیز نهفته‌ای نداره. حالا خوشبختانه ما ایرانی همه هنر دوستیم، ولی بعضیا نه، علاقه ندارن به این کار. یعنی آدم تا علاقه نداشته تو این کار نمیاد، چون شغل ما یه شغلی است که اگه علاقه نباشه کسی توش نمیمونه، بعدی مدت خسته میشه. ببینه مثلا چون شغل حساسی هم هست، با یه صحبتی بازار خراب میشه، با یه رابطه خوب میشه و رو همه حساب شغل ما خیلی زیباست. من چه خودم خیلی دوست دارم، به خصوص موقع چه بازار خیلی خوب باشه دیگه علاقه همه‌مون به این شغلمون پیدا میکنیم. اما موقع چه بازار بد است یه مجبوریم باش بسازیم و روزهای بعدش بیشتر روزهای خوبش است، چون شغلمون خیلی حساسه، بیشتر در رابطه با خارجه، با مسافرایی است که مثلا از شهرستان بیان یا از خارج بیان. اما در مجموع شغل خیلی خوبیه، قشنگه و خودم خیلی علاقه دارم. حالا مثلا تو خانواده خودمون من خودم خیلی علاقه دارم، خانمم هم خیلی دوست داره، اما بچه‌ها علاقه ندارم. هرچند دوست داشتم ولی علاقه پیدا کنم نیام تو این شغل نه. گاهی موقع هم که میاد بازار یه نیم ساعت یه ساعت چه میشینم که ما کار داری میرم و حوصله چه ندارن دیگه بچکن از سوپری مثلا میوه فروشه مرتب مشتری هم خب میجوری نیم یا مثلا چند رو به چند رو فروش نمی کنی گم میشه به خاطر علاقه منه توی شغل بوده. ولی خیلی از شغل با رفتن بیرون، یعنی اونایی که مسئولن به فکر باشن در رواج این شغل رونق این کار کمک کننده مثلا به این تولید کننده و به این فروشنده. ولی خب ما خودمون بودیم که تا حالا اینا را این شغل رو پا نگه داشتیم، ولی متاسفانه داره روز به روز هم کم میشه. موقع تو همین بازار همه صنایع دستی بودن، الان اگه دقت کنی بیشتریشون شدن بدل فروشا، چیزای تایلندیات بدلیجاتا. حالا من از سرنست چه ما خودمون خیلی اینا برامون ارزش داره، میشینیم گاهی موقع من خودم میشینم روی اینا نگاه میکنم یا بعضی چیزا رو بردم تو خونه بخچه اضافه دارم و دارم نگاه میکنم میگم مثلا ببینید چنین جنسی چقدر باید یا رو علاقه داشته باشی که این همه وقتشه بذاره درست کنه بسازه. ببینید من چنین تصوری نداشتم که مثلا اینا رو بخوام به عنوان یه موجود زنده چیز کنم، ولی همیشه میبینم مثلا یه چنین چیزی کاری دسته یه چنین هنری به کار برده شده. گاهی موقع میشنم روش فکر کنم میگم واقعا چه هنریه، چه حوصله‌ایه، یعنی چه صبری داشته که میشه مثلا چند رو اینا ساخته یا نقاشی کرده. ولی بگم در مجموع این کاری ما بیشتر جنب علاقه را میخواد، یعنی این جنس با هر کنیمش یه زیبایی برای خودش داره، یعنی میاد عمقا نگاه کنه، حالا هر چی میخواد باشه، قلم زنی باشه، سفال باشه، ریختگری باشه، برای خودش هر کدوم یه ارزش خیلی بالایی داره. ولی خب متاسفانه فعلا کسی برش ارزشی قائل نیست غیر خودمون. آن روز که پرکشم خوشنود میگریم به جهانم، در آغوش جاودانه مرگ، در خروش دریای دل که هنوز قطره ای جا مانده که به پیش میرود و لرزان سرریز من میشود. خوشنود میگرید
غافلی از غافله یا بی بادبونی، رسیدی تازه به راه کوچ. هم طایفه از ما بگو، از خواب، از سینه سپر کردنمون تا مردنمون راهی نیست. ما فاتح نوریم، نه قاتل بیرحمی که غالب میگیره از این ثانیه ها. فکر میکنه که این چاره راهه. بگو آخر راهش کی میمونه با اقربا؟ کی میمونه؟ نگاه کن به بالای سرت، سایه ابرا رو ساقه تره. قبل از بارون سائقه بود، یعنی نور که باور منه. قانون چیه؟ تو این حسو با چی میسنجی؟ هیچ علتی بی حکمت نیست. این راه پایان ماست، نه پایان ما نست. دستای منو ماه گرفت و باز ادامه دادم تا چو ماه بر شب مهری شوم در همین لحظه ای که میگریم. آره من دوست دارم. من اصلا به اینها نگاه میکنم، به این مثلا به این ظرف فیروزه‌ای نگاه میکنم، خیلی لذت میبرم. این یه کار نقره است. ببینید صورتها چقدر به واقعیت نزدیکه. اینو بهش میگن برجسته کاری. مجالس مختلف هست و صورتها خیلی به حقیقت نزدیکه. برای اون کار انجام میدن، میان و خب مثلا من خودم دقت میکنم یه عیب و ایرادی توش در میارم و اون شخص انتظار نداره که به اصطلاح این افشا بشه، اما خب باید توی کار هنر دقت کرد. اسم نمیبرم، من از یکی از تابلوهایشون یه موردی در آوردم، معروف ترین تابلوش هم هست و کارش این بوده، اشتباهش این بوده که نقاشی رو نقاشی کرده، یعنی نقاشی رو تمام کرده، بعد خودش اونجا اون عیب رو پیدا کرده و رو اون عیب دوباره نقاشی کرده، اما کمتر کسی متوجه میشه. و یه خاطره هم که دارم پریروز اتفاق افتاده، این کوزه هاست. اومدن سفارش دادن به ما سفارش میکنیم به مشتری که حالت طبیعی اینها رو، حالت هنری ابتدایی اینا رو عوض نکنید، بذارید اون حالت طبیعی. ولی مشتری دستور داد که برید و روش کار بکنید، به اصطلاح براقش کنید برام. برداشتم بردم و روز بعدش برگردوندن گفتن ما اینا رو نمیپسندیم. گفتیم ما که روز اول بهتون گفتیم که اون چیزی که هست بذارید خودش باشه، تغییرش ندین. اگر بنا بود تغییر بدین و مشتری پسندون، ما خودمون این کارو میکردیم. اون قلمزن خودش این کار رو میکرد، اما بعضی چیزها بازاری پسند نیست، مشتری پسند نیست. اجازه بدید که اون اصالت خودش رو حفظ بکنه. اگه یه ذره رنگش کدر میشه بذارید اون کدریش باشه، اصلا زیباییش به اون کدر بودنشه، نه اینکه همه چیز بخواد برق بزنه. ببینین هر کسی تو شغل خودش، شغلش روش خیلی تاثیر میذاره، تو روحیشا، تو زندگیشا، تو خانواده‌شا. حالا میگم من چون علاقه داشتم به این صنایع دستی، پدرم و پدر بزرگم توش بودن، تو زندگیم خیلی تاثیر داشته. مثلا یه چیزایی که میخوام بخرم یا یه کارایی که میخوام بکنم خیلی با دقت میبینم که مثلا تو کسای دیگه من متوجه شدم اینجور حساس نیستم روی چیز خریدم. بیشتر به مثلا یه لباسچه بخوام بخرم بیشتر میام دقت کنم رو ظرافتش، رو تمیزی کارش، و مثلا هنری چه دوخته شده. حالا این کاری ما هم همه یه چنین حالتی داریم. حالا مثلا تو اجتماع یه کاری که میخوام انجام بدیم دقتمون جوری است که مثلا
خیلی دقیق یه چیزا برانداز میکنیم، بیشتر از بقیه روی خریدمون. وقت تو چیزهای دیگه هم که میخوام بخریم و خودم مثلا دقت کردم میبینم بعضی موقع با خودم هم میان مشورت کنم، مثلا میگن این کارا بکنیم اینا بخریم یا نه. ببینیم مثلا حالا من چه بود کار خودم تو این چندین ساله بهم رسیده یه چیزایی که خیلی ارزشمند بوده است که بچه فروختم متوجه شدم. وقت اون موقع هم که پیش پدرم میمدم بارها شده و یه چیزایی پدر ما خریده بود که دیگه من تو عمرم مثل اون رو ندیدم. اصلا تاش پیدا نمیشه، چیزی نیست که به قول معروف کارخونه داشته باشه، کارگاه. به خصوص چیزای قدیمی ها چیزایی هست که مثلا شاید یه چی دوتاش تو دنیا بوده، سهش قسمت ما بوده، مثلا یه چی شاید به ما خورده دست دادن. بله سنین چیزایی بود اسم به من رسیده به پدرم، ولی خب فروخته. یه تابلوی مینیاتور دیدم که هیچ وقت باورم نمیشد که این تابلو 3 بعدی باشه و اون کسی که این تابلو رو میکشید، چیزی که میگم مثلا شاید مال 35 سال پیش باشه، این تابلو رو با ذره‌بین به من نشون داد. سوده طلا و نقره توش به کار برده بود و وقتی من دیدم این برجسته است، به این صورت بود و به قیمت خیلی جزئی سفارش گرفته بود بردن خارج و شاید میشه گفت صدها هزار دلار این اثر هنری ارزش داشت، ولی خب تو ایران نیست دیگه و کسی هم دنبال این آثار گران قیمت نیست، توان مالیشون نمیرسته. اینو توش چراغ روشن میکنه، خیلی زیباست. یادمه که پارسال یه آقای اومد و ناخدای کشتی بود، یه سپری به ما سفارش داد برایش ساختیم برای خانومش. گفت میخوام تو خونه خانومم عبادت میکنه شب چشمشو اذیت نکنه، این نور چند رنگ 7 رنگ توش باشه که هم آرامش بهش بده و هم لذت ببره و براش درست کردیم و خیلی چیز قشنگی شد. اینا رو میان سفارش میدن و مثلا اینا درست کردنش مشکله، این وقت باید توش قیر بریزن و بشینن اینها رو در بیارن. اینها باید در بیاد، چیزی نیست که با مکه سوراخ بکنن، با سرقلم سوراخ میکنن، مشبک سازی میکنن به اصطلاح. مثلا اومدن میگه تنوع به خرج دادن. قبلا این مثلا دوده صنعتیه، این دوده رنگیه، اینا جدیدن مثلا این کارا رو میکنن به رنگ سرمه‌ای، بنفش، زرد، اما هیچ کدوم به زیبایی اون مشکی نیست، چون ما از اول مشکی دیدیم. این مثلا دوباره مثل اون تو آب کرم خورده. اینا ابتکاراتیه که دیگه به خاطر جذب مشتری دارن میزنن. این همون رنگ خود مثل منتها روش پلی استر میزنن که سیاه نشه، زود از بین نره. اینها مثلا مثل دوباره آب نقره خورده. 100 تا از این زده، میدونه که ابعاد چقدره و خودش شروع میکنه به زدن. بعد میبینی مثلا این دوتا که مثلا زده یه جور در اومده، ببینید یعنی با پشتیش یکیه، جفته، هیچ الگویی نداره. ولی مثلا برای سینی‌های بزرگ ابتدا میان یه الگو میزنن، قبلا سوراخ میکردن کاغذ روغنی رو سوراخ میکردن، روش چیز میدوندن، دوده میزدن، دوده رو میریختن توی پارچه میکشیدن روش. بعد این کار منسوخ شد، اومدن با مداد شروع کردن به کشیدن. حالا استادایی که خیلی دیگه وارد اصلا اونا اینا رو هم نمیخوان دیگه، همینطوری میزنه.
هنر روح رو لطیف میکنه. چون من همیشه این رو میگم اگر رفتید جایی از یه تابلوی خوشتون اومد، فکر میکنید چرا اون تابلو شما رو میگیره؟ چرا فکر میکنید که مثلا شعر حافظ هنوز زنده است، هنوز ماندگاره؟ چرا؟ من از شما میپرسم چرا این شعرهای خیلی از اون شعرهای بند تنبونی که الان میگنش به عنوان شعر نو و شعر کنون این چیزا میگن، دو نقطه آخر صفحه بعد، چرا شما رو نمیگیره؟ با یه بار خوندنش کتاب میندازین اون. اما حافظ همیشه من دارم تو موبایلم، دارم تو خونه، دارم 2 تا 3 تا دارم. این دلیلش اینه که از روح اون طرف میاد بیرون. اگر رفتید جایید این گرفتتون، یه همچین کاری گرفتتون و ولتون نکرد، بدونید که بخشی از روح اون طرف سازنده در اینه و میمونه، این انرژی روحیش درش هست. یکی برای پول این کارو میکنه، گیرایی نداره، یه مدتی که دیدین خسته میشین. اما اگر کسی با عشق این کار کرد، اون عشق تو این هست، اون عشق میمونه تا زمانی که این هست، اون عشق هم هست و برای همه گیراست. چرا تابلوهای قشنگی مثلا مرحوم فرشیان شما رو میگیره؟ چون با عشق کشیده، در ابتدا برای پول کار نکرده. هنر خوبیش اینه که از روح برمیاد. حالا اگه کسی هم ازش پول در آورد که دیگه فبحل مونه، اما اگه با بینش پول کسی رفت جلو، چیزی نمیشه، ماندگار نمیشه. چون میدونین صدها هزار نفر در قبال این کاری ما، حالا ما کارمون نمیگم چیزه هتل داره سود میبره، نمیدونم خارجیه بیاد ارزش واردی کشور میشه، خودی ایرانه چه بیرونن بیان، بالاخره پولشون میاد تو کشور خرج میشه، خیلی تاثیر داره. یه موقع من تهران داشتم تو منوچهری میرفتم مغازه یه دوستام، وقت رفتم داشتم یه دوستام خرید میکردم، یه جنس قدیم بود خیلی قشنگ بود. همون موقع یه چین دوستام که شیراز مغازه داشته با من کار میکردم، خرید میکردم از اون، یه همه تو مغازه و گفت که من تو رو دیدم تو منوچهری میرفتی، اومدم دنبالت، بعد دید من این جنس رو دارم میخرم. من صدام زد بیرون و گفت که محسن اینا هرچی خریدی بعد به من بفروش، سود خوبم بهت میدم. آقا ما خریدیم، ما آوردیم اصفهان، اتفاقا گذاشتمش هم تو زیر زمین. بعد پیش خودم گفتن که والا اینا چه این به من بیانه نداده، از یه طرف همین که حسابش هم زیاد جالبی نیست، چیکار کنیم؟ همونجور 2 دل بود، اما برش گذاشته بودم تو زیر زمین. بعد یه 2-3 روز بعدش یه فرانسوی اومدن مغازه اونا، یه هیکلی توپلی داشتن، اینه چی بود همون جنسی که من خریده بودم و برای این دوستم گذاشته بودم تو زیر زمین، همونا میخواست. به من گفت که من یه چنین جنسی میخوام، شما داری؟ من خب دیدیم با این حرف زدیم، حالا پولم نگرفته بودیم، گفتم نه ندارم. فرداش بود یا پس فردا من اینا براش فرستادم شیراز یه ما 2 ماه بعد رفتم پیشش که حساب کتاب کنم، حرف همین جنسه شدم. گفتم آقا داریش اینا ارزون نداده باشی؟ گفت نه خدا رو شکر خیلی خوب فروختم. آقا به یه توریستم فروختم. گفتم توریسته چی بود؟ آقا دیدیم نشونه همین توریسته که اومده مغازه ما، آقا نشونه همین داد. برام خیلی جالب بود، گفتم این باید بیاد اینجا من به این نفروشم، بره شیراز دوستی من بخره که یه سودی هم اون دوستی من به. اما این برام خیلی جالب بود، یادم هم نمیره. یعنی چششون یه چیزا بگیره دا علاقه پیدا کنند دوست بدارن، نه میخرن. حتی ممکنه یه کاشی شکسته یا مثلا یه سموبری که ضربه خورده باشه، کافیه دوست داشته باشن. خوبیش همین است که چیزی که دوست داشته باشن براشون ارزشی معنوی داره تا مادی. مثلا حالا ما چه به قیمت بهشون میگم، ولی خب دوست داشته باشن قیمت چه به اینا میشه داد، بهتر میشه فروخت بهشون تا به ایرانشون. برای اونا مثلا
$100 €100 €50 که پولی نیست که، اما خب فعلا متاسفانه پولیسی در کار نیست. ببینین من میگم این کار خیلی دوست دارم، ولی موقع چه خوب نیست شغلمون، بازار رونق نداره، آدم خسته میشه. حالا هرچی هم این شغل من دوست داشته باشم، یه موقع دیگه ممکنه است اصلا، حالا انشالله نمیرسید به اون، اما یه موقع هم همیشه دیگه این شغل بذارم شنا، چون آدم هم علاقش تا یه جایی ادامه پیدا میکنه. موقع دیگه میشه که دیگه میبینه فایده ای نداره. نه ما با چند تو این شغل مونده به خاطر علاقه مون به این کار بوده دیگه، از نظری در اومده مادی بخوایم حساب کنیم، نه بازم خدا را شکر کردی من به اون چیزایی که میخواستم تو زندگیم رسیدم با همین شغل، ولی خب باید بیشتر از این ها باید داشته باشم، ولی زحمت ها و این فعالیت ها، حالا نه من چه سایدی هم بودن چه از کوچیکی تو این شغل بودن تولید کننده بودن، الان به قول ما اسفانی 8شون گرونوشونه. بله من هدف هستیم درس بود که دیگه نشده اومدم تو این شغل. اولین فکری که داشتم این بود که دیپلم گرفتم رفتم خدمت چه ادامه تحصیل بدم. هنوز که هنوز ناراحتم، بگم چرا نرفتم درسم رو بخونم و ادامه بدم. داشتم تنظیرهایی بود دارم خواست پزشکی بخونم. فعلا موندم، نه به عنوان شغل دائم، ولی زیاد میام اینجا میرم، با همه این بازارم دوست هستم. افراد بسیار خوبی هن. یه تعدادشون واقعا هنرمندن، قلم زنی کار میکنن، چکشکاری کار میکنن و باید گفت متاسفانه کم کم داره این چیزها از بین میره. حتی سفیدگرهای ما که مثل سفید میکنن غیر ایرانی هن. یعنی اونها رو آوردن به این کار و دارن مصر رو سفید میکنن. خیلی از همینایی که الان اینجا هستن خودشون قلمکارن، قلم زنن، ولی خب به علت این که دیگه توریست نمیاد، زندگی ما به توریسته دیگه، هنر ما به توریسته، چون باید صادر بشه، هم اینجا هم فرش هم تابلو. تمام اینها از زمانی که نیامدن دیگه خیلی تغییرات عجیبی توی تولید هنر شد. دور تا دور این میدون تمام این خونه ها قبلا توش نقاشی میشد، مس تولید میکردن، تابلو تولید میکردن، فرش تولید میکردن، ولی الان اکثرا به غذا فروشی تبدیل. دیدین که این خیابون کرمانی اکثر اینا مغازه‌های تولیدی بود، ولی حالا شده ساندویچ و بستنی و نمیدونم دیگه. کم کم یه چیز حالت منسوخ شده ای هست و من شخصا بابت این خیلی متاسفم و بعد از جامعه عذرخواهی کرد که بخشی از درآمد مملکت ما داره تحلیل میره به واسطه اینکه عدم حمایت و نبود توریست. یعنی تمام اینا کارگاه اینجا که میبینید این بازار تمام قبلا کارگاه تولیدی بوده، حالا به فروشگاه تبدیل شده. حالا بعدم فروشگاه بنده خدایی میخواست اونجا مغازه‌اش اجاره بده قهوه فروشیش بکنه، اجازه نداده. گفتم آخه اینجا ساعت 8 شب تعطیل میشه، تو میخوای قهوه فروشی باز کنی؟ یه بازاری که بن‌بسته. الان یه کاروانسرای هست این پشت، یه در این پشت بوده که به هم راه داشته، خب این شده 2 تا کافه، بهش میگن سرای. این سراهایی که توش کار میشده مس و نقره و نمیدونم برنج و اینا تمام کار میکردن، حالا چادر زدن قهوه میفروشن. اینجا فرش تولید میشده، بار میمده خالی میشده، فرش تولید میکردن، فرش فروشای عظیم و بزرگی بوده، حالا متاسفانه شده کافه بستنی و کافه قهوه. راسته چرا زندگی نیست ما میکنیم، ما اسمش زندگیه دیگه، همه داریم همین رو میگم.
یعنی مثلا من الان مغازه دارم و دستی کم یه دوتا جوون اینجا کمکی من باشم، اما من خودم تنها از یه طرف یه همینی چند رو به چند روز نه من از همکارای دیگه هم بپرسیم فروشی ندارم، ولی خب امیدواریم، همه ما امیدواریم که اوضاع خوب بشه دا انشالله یه رونق اقتصادی برای همه باشه. ولی این شغل ما رو به قول معروف رو به نزوله و رو به موته چون که داره دو از پیش میره. شما ببینید این فرش فروش ها یه جور ما یه جور، اونایی که تولید کنن و خیلی یا بودن سازنده بودن نقاشی میکردن برای ما. برای کاسب کاری که فروش نکنه دا کاسبی نکنه برای چیز روحی اینی میمونه. حالا با این دوست ها منم که حرف بزنید تو بازار همه مون بالاخره با این خرج من خارج راضی نیستیم از کارمون، ولی خب دیگه چیکار میشه کرد. شغل ما هم خیلی حساسه، یعنی ما احتیاج عمومی چه نیست که حالا لباس کفش خوراکی ها مجبورن مردم، ولی جنس ما که از یه طرف روز به روز گرون میشه، از یه طرف مردم قدرت خریدشون کم میشه، تمایلشون به خرید اینا خیلی کم شده، بیشتر یه چیزای ارزون قیمت میان میخرن. وقت میگم اینا تو روحی ها همه خیلی تاثیر گذاشته. خیلی ها که اصلا تو این فکرن که مغازه‌اشون ببندن تغییری شغل بدن. بله خیلی از آرزوان برآورده نشده، خیلی هاش به مرور برآورده میشه چون دادم به مغزم. هیچ وقت رویا نشده، هیچ وقت رویا نشده. زمان دست من نیست برای برآوردن. من آرزو میکنم، من تجسم میکنم، ولی زمان در اختیار من نیست. زمان در اختیار اونه که به آرزوی منو برآورده میکنه. من اگه بخوام زمان معین کنم به غیر از اینکه خودمو عذاب بدم، خودمو در فشار قرار بدم، چیزی نداره. من همین پریروز چیزی میخواستم، قبل از ظهر میخواستم و در تلاطم بودم، نمیدونستم چه کار کنم. بعد از ظهر به دستم رسید، خیلی زیبا بود. اونهایی هم که از دست رفته از دست نرفته. تو نوبت تو پارکینگه، اگر عمر من کفاف بده یکی یکی میاد بیرون، از توقفگاه میاد بیرون.